سلام، خیلی خوش اومدین به این ویدیو. من امیر عباس هستم از کانال دیجیستان و امروز قرار یاد بگیریم چطوری یک عکس رو گسترش بدیم. پس فراموش نکنید ویدیوهای ما رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و دکمه نوتیفیکیشن رو هم فعال کنید که ویدیوهای ما رو از دست ندید. بریم سراغ آموزش. خب ما قراره امروز یاد بگیریم که چطوری یک همچین عکسی رو گسترش بدیم و به همچین عکسی به طور کامل تبدیلش کنیم. حالا یه سری میان میگن که ما میایم یه مربعی میکشیم پشت این تصویر به همین رنگ و ادامهش میدیم و خوب هم میشه، اما اون درسته، اون روش هم واسه یه سری جواب میده، ولی خب واسه عکسایی مثل این که جزئیات داره و یک رنگ نیست بک‌گراندش نمیشه اون کار کرد. پس من میام این بخش رو دیلیت میکنم که با هم دیگه جلو بریم و یادش بگیریم. میایم عکسمون رو انتخاب میکنیم و با یکی از ابزارهای سلکت، حالا من براش تول رو انتخاب میکنم و این قسمتی که خالی هست رو سلکتش میکنم. خب بعد از اینکه به دقت تمام اون قسمت هایی که خالی هست رو سلکت کردین، از سرورگ‌های بالا ادیت رو انتخاب میکنین و پایین تر میاد و گزینه کانتکت اورفیل رو انتخاب میکنیم و اینجا میبینیم که یک پنجره‌ای برامون باز شده که اینجا نشون میده اون قسمت هایی که قرار ازش بک‌گراند ساخته بشه و این قسمت هم که بک‌گراندی که ساخته شده نشون میده. اما ما فقط میخوایم از این قسمت قرمز بک‌گراند ساخته بشه. پس میایم چیکار میکنیم؟ میایم از اینجا این قسمت، این براش رو انتخاب میکنیم و از اینجا گزینه منها رو انتخاب میکنیم و اون قسمت هایی که نمیخوایم ازش بک‌گراند ساخته بشه رو کم میکنیم ازش. یعنی این قسمت، این خود سوژه و این زمین من نمیخوام ازش بک‌گراند ساخته بشه. میام این قسمت ها رو با استفاده از اون گزینه‌ای که گفتم منها میاین پاک میکنین و اگر جاییم مثلا مثل من الان اینجا اشتباه رفتین، الان درستش میکنین. میتونین با استفاده از این گزینه به علاوه‌ای که این بالا است انتخابش کنین و بیاین اینجا رو درست کنین. و بعد از اینکه کامل این قسمت ها رو انتخاب کردین که قراره ازش بک‌گراند ساخته بشه، بعد منتظر بمونید تا بک‌گراند ما کامل درست بشه. A few moments later. خب همونطوری که میبینین بک‌گراند ما ساخته شد، اما انگار یک سری جاها رو نتونسته درست بسازه. حالا اونم یه روش خیلی ساده است که احتمالا خودتون هم بلدین، ولی من یک بار دیگه براتون توضیح میدم. حالا واسه اونایی که بلد نیستن خیلی هم ساده است. به خاطر اینکه سیستم من کمی ضعیف هست، ما اینجا اپلای رو اول میزنیم و اوکی رو میکنیم و به خاطر اینکه سیستم ضعیفه یه کمی ممکنه طول بکشه. هر چی سیستم قوی تر باشه خب سریعتر این مراحل انجام میشه. خب بعد از اینکه اپلای انجام شد، اینجا ما اوکی رو میزنیم و میبینیم که اینجا هم اومده و میایم قسمت دیسلکت رو میزنیم که دیگه تمام شده کارمون. اما انگار یک سری بخشای درست ساخته نشدن. ما میایم یک مقدار این تصویرمون رو بزرگتر میکنیم، تصویر زیرمون رو هم همینطور، اون تصویری که براش بک‌گراند ساخته بودیم، و میایم رو اون تصویری که ساخته شده انتخاب میکنیم و پاک کن رو برمیداریم و کلیک راست میکنیم و میبینیم که هاردنس باید به نظر من 50% باشه بسته به کارتون و سایز رو من تقریبا روی 400 گذاشتم، هاردنس هم تقریبا 50%. و میایم شروع میکنیم آروم آروم براش زدن و پاک کردن. خب همونطوری که میبینید ما تونستیم بک‌گراند رو به خوبی ادامه بدیم و بدون اینکه جزئیاتش حذف بشه یا بیایم
مربعی بذاریم که همه رنگا رو نتونیم داشته باشیم و فقط مثلا یه تیکه قرمز تیره یا قرمز روشن رو داشته باشیم. اما با این روش که خیلی به درد پوستر سازا مثل خودم طراحی پوسترها میخوره، طراحی پوستر میخوره، چون یه وقتایی بک‌گراندی ندارن اما یک سوژه‌ای پیدا کردن که خودش بک‌گراند داره اما بک‌گراندش خیلی بزرگ نیست، میتونن با استفاده از اون ادامهش بدن و بتونن یک پوستری طراحی کنن. خب این بود از آموزش امروز و اگر خواستین که این تصویر رو برای تمرین حالا یا برای اگر پوستری خواستین طراحی کنین، حالا به هر دلیل خواستینش و جای پیداش نکردین، میتونین از کانال تلگرام من به آدرسی که الان براتون نوشته میشه دانلودش کنین و استفاده کنین. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.